برخلاف آقای آبتین گلکار که از این کتاب ظاهرا خیلی خوشش اومده، من اصلا این کتاب رو دوست نداشتم. داستان ریش آبی نوشته امیل نوتوم قرار بود که یک نسخه مدرن و جنایی از داستان ریش آبی قدیمی باشه، همون که یک پادشاهی زنان خودش رو میکشت و به قتل میرسوند. توی بخش مدرن چیزی جز صحبت کردن درباره عکاسی و طیف‌های رنگی مدرن نبود واسه من که حس کنم چیز مدرنیه، و توی بخش جنایی هم اصلا حس نکردم این کتاب جناییه. ما قاتل رو میدونستیم از همون اول و دلیل قتل رو فقط نمیدونستیم که اون هم یک دلیل لوس، اصلا خیلی دلیلش هم دلیل خوبی نبود، دلیل جالبی نبود حداقل که بگیم به این دلایل جالب حداقل کشت و ما رو به یکم احساسات ما رو برانگیزه یا فکرمون رو درگیر کنه اصلا. و پایان بندی کتاب، انتظار داشتم حقیقتا که پایان بندی این کتاب یکم تفاوت کنه با مرجع اصلی داستان، با خود داستان قدیمی ریش آبی، اما اینطور نبود. همون پایان بندی هم دوباره ایجاد کرده بود. یعنی اگه داستان ریش آبی قدیمی رو بدونید، خوندن این کتاب به نظر من لطفی نداره. یعنی به نظر من واقعا لطفی نداره، مگر اینکه یکم به رنگ ها، به شامپاین و عکاسی علاقه‌مند باشید. همین. وگرنه این کتاب اصلا از نظر من خوب نبود. شما چی این کتاب رو خوندید؟ دوست دارم نظرتون رو بدونم اگه این کتاب رو خوندید یا آثار دیگه امیلی ناتوم. این تنها کتابی بود که من از امیلی ناتوم خوندم و آره دوست دارم نظرتون رو بدونم. توی کامنت ها حتما واسم بنویسید.